دعوایی که در دوره انتخابات بین حسن روحانی و بخش انتصابی نظام تشدید شد تمامی ندارد. این اختلاف ها کجا و چگونه فیصله خواهد یافت؟ سلام بر شما و خوش آمدید به برنامه. در هفته های گذشته رویارویی حسن روحانی رئیس جمهوری منتخب مردم با بخش های انتصابی نظام روز به روز تشدید شده و شکاف بین او و آیت الله خامنه ای رهبر ایران در حال عمیق‌تر شدن است. رهبر ایران روز چهارشنبه با طرح مجدد ماجرای سند آموزشی یونسکو در تعریضی آشکار به حسن روحانی او را به سطحی نگری متهم کرد. در همین روز سپاه پاسداران انقلاب اسلامی که تحت امر رهبری است با انتشار بیانیه سخنان حسن روحانی و وزیر اطلاعات او درباره حمله موشکی به مواضع داعش را عملا تکذیب کرد. بیانیه‌ای که آشکارا نقش حسن روحانی و دولت در این حمله را در حد صفر دانست. تقابل بین روحانی و بخش انتصابی نظام در سطح نظری هم افزایش یافته. بعد از آنکه هفته گذشته حسن روحانی با استناد به سخنی از امام اول شیعیان مبنای مشروعیت حکومت را رأی مردم دانست، مخالفت‌ها با او بالا گرفت. آیت الله مکارم گفت روحانی تنها جمله‌ای از نهج البلاغه را دیده و باقیش را نخوانده است. دبیرخانه مجلس خبرگان، جامعه مدرسین حوزه علمیه قم و گروهی از امامان جمعه به حسن روحانی تاختند و سخنان او را خطایی بزرگ و خلاف براهین و ادله عقلی و شرعی دانستند. در برنامه امروز در این باره بیشتر صحبت می‌کنیم با سعید رضوی فقیه، تحلیلگر مسائل سیاسی ایران که از تهران با ماست. از پاریس حسن فرشتیان، پژوهشگر دینی با ما خواهد بود و اینجا در استودیو رضا علیجانی، فعال ملی و مذهبی، طی برنامه ما را همراهی خواهند کرد. بسیار خوش آمد میگویم به هر سه مهمان برنامه. جناب علیجانی، شما اونچه که حالا در هفته های گذشته شاهدش بودیم در معنای تشدید این اختلاف های لفظی رو چگونه ارزیابی میکنید؟ با سلام خدمت شما آقای فرشتیان و آقای رضای فقیه و همه بینندگان عزیز. من فکر کنم یه مسئله ساختاری است و یک مسئله موقعیتیه. ساختاری این هست که خب به هر حال قانون اساسی ایران دوگانه است و در طول این 3-4 دهه بین بخش ولایی و بخش جمهوری همیشه به نوعی چالش وجود داشته. نمونه آقای بنی‌صدر، آقای خمینی، آقای خاتمی، آقای احمدی نژاد، آقای روحانی و حتی یک شاید در پشت صحنه آقای هاشمی، اینا با ولی فقیه، بعدی آقای خامنه‌ای. یه مثلا موقعیتیه، موقعیت کنونی، موقعیت پس از انتخاباته. جریان ولایی و جریان نزدیک به بیت خب به هر حال شکست فاحشی خورده. می‌خواست آقای روحانی رو به هر حال یا در دور اول یا در دور دوم شکست بده، حالا با این اختلاف سطح زیادی انتخابات رو باخته. این یک مسئله است. یک مسئله جنگ به اصطلاح جانشینیه، بحران جانشینیه. در این انتخابات اونها میخواستن یکی از نامزدهای مهمشون برای جانشین آقای خمینی رو، یه مدار آقای خامنه‌ای رو بالا بیارن و بازم شکست خوردن. یه مثلا خب سپاه با دولت روحانی جنگ بودجه هم داره، یعنی به هر حال بخشی از امکانات و بودجه هایی که سپاه در دولت قبلی به راحتی میگرفت در دولت روحانی کاسته شده. یک عامل فرعی هم شاید به هر حال تحقیری است که سپاه در رابطه با دو تا عملیات تروریستی که در تهران شد و هر دو جا حفاظتش با سپاه بود به اصطلاح پیش آمد و حالا سپاه در مجموعه این عوامل رو کنار هم بذاریم میخواهد یک عرض اندامی بکنه. علاوه این که آقای خامنه ای هم صریحا گفت که به رأی مردم، رأی به اشخاصه، یعنی رأی به سیاست ها نیست و سیاست نظام رو من تعیین میکنم و به هر حال این سیاست ها در چارچوب بخش ولایی باید پیش بره. آقای رضای فقیه، شما چگونه میبینید ماجرا رو؟ فکر میکنید که ماجرا به چه سمتی در حال حرکت هست؟ با سلام خدمت شما مهمانان عزیز برنامه و همچنین بینندگان محترم. من هم با فرمایشات آقای علیجانی موافقم که ما مواجه هستیم با پیش درآمد چالش‌های بحران جانشینی. یعنی در واقع هم آقای روحانی مطلع است که 4 سال آینده دوره ریاست جمهوریش 4 سال حساسی است، از این حیث که ممکن مصادف باشد با
تعیین جانشین برای آقای خامنه ای به عنوان ولی فقیه، هم آقای خامنه ای و اطرافیانشون به این امر واقفند و هم بلوک‌های قدرت در نظام جمهوری اسلامی از جمله جامعه مدرسین، برخی از مراجع و همچنین سپاه و طیف اصولگرا. بنابراین در سالهای آینده بسیار تعیین کننده است که چه کسانی دست بالای قدرت رو در حوزه‌های مختلف داشته باشند و من فکر می‌کنم که ورود برخی از مراجع مثل آقای مکارم به ماجرا و بحث از این که مشروعیت قدرت سیاسی با رأی مردم نیست میتونه زمینه سازی باشه برای اینکه تاثیرگذاری آقای روحانی به عنوان کسی که اکثریت مردم رو پشت سرش خودش داره کمتر بشه، نقش او و در تعیین جانشین برای آقای خامنه ای کاهش پیدا بکنه و احیانا حضور خود او به عنوان نماینده اکثریت مردم در بین کسانی که میتونن نامزد جانشینی آقای خامنه ای باشن عملا منتفی بشه. بنابراین من فکر میکنم که این چالش ها آغاز ماجراست و احیانا ادامه پیدا خواهد کرد، هرچند که بنی صدری جلوه دادن فضای سیاسی کشور در گذشته هم سابقه داشته بخصوص در دوران اصلاحات، ولی هیچ وقت خود آقای خامنه ای به جد وارد این ماجرا نشده بود و این مسئله رو به صراحت به زبان نیاورده بود و ذکری که ایشون اخیراً کردن از این ماجرا به نظرم حکایت از این داره که چالش ها در زمینه بحران جانشینی داره جدی میشه. آقای فرشتیان، فکر میکنید دعوا و اختلاف نظر در سطحی که الان شاهدش هستیم قابل تداوم هست یا به هر حال یه جا باید فیصله پیدا بکنه، یک طرف باید کوتاه بیاد؟ منم با عرض سلام خدمت شما و مهمانان و بینندگان عزیز عرض کنم که من گمان میکنم که این ریشه این مسائل اخیر در دو نکته، یعنی من دو نکته رو برجسته تر میدونم. یکی مسائلی که آقای روحانی در جریان انتخابات مطرح کردن، در اون مسائل ایشون به گونه ای خط قرمزهای نظام رو رد شدند و خب الان موقع پاسخگویی ایشونه، یعنی حاکمیت میخواد ایشون رو به چالش بکشه. و نکته دوم هم بحث رهبری آینده است و حالا این بحث رهبری آینده دقیقا با همین موضوعی که شما اشاره کردید به مشروعیت رأی مردمی ارتباط داره. ببینید رهبر اول یک مشروعیت تقریبا همگانی داشت و رهبر دوم باز مشروعیت نسبی داشت، یعنی ایشون قبل از اینکه رهبر بشه منتخب مردم بود و رأی آورده بود. در همون با همون معیارهای انتخابات ایران ایشون دو دوره رئیس جمهور بودن و رأی آورده بودن رهبر دوم. حالا ما با رهبر سوم مواجهیم و اینجا این رهبر سوم اگر کسی باشه که اون مشروعیت مردمی رو نداشته باشه چگونه خواهد شد؟ شاید اشاره آقای روحانی هم به همین مسائلی باشه که مربوط به انتخابات اخیر میشد و کاندیدایی که احیانا کاندیدای رهبری بود و ما اکنون در برابر کاندیدای دیگری قرار داریم که امروز رئیس جمهوره و به گونه مستظهر به آرای عمومی هم هست. بعید نیست این مطالب زمینه ساز این باشه که چه بسا رهبر سوم نیازی به اون مشروعیت انتخابات و رأی مردم نداره. اگر احیانا در انتخاباتی هم شرکت کرده و رأی هم نیاورده و کمتر آورده، باز چون مشروعیت الهی نیاز داره، در حقیقت این بحث میخواد جا انداخته بشه که اون نیاز به مشروعیت مردمی و رأی مردمی نداره، که این نقطه مقابل عرض کنم مطلبی است که آقای روحانی اشاره کردن و ایشون خب به مسئله مشروعیت رأی مردمی بیشتر توجه داشتن. به مسئله آقای بنی صدر اشاره شد و اشاره که آقای روحانی آقای خامنه ای اخیراً به ماجرا داشت. یه موقع است حالا یه حرفی در یه سخنرانی گفته میشه، یک جور میشه تحلیلش کرد، ولی وقتی تداوم پیدا میکنه دربارش مکرر صحبت میشه یا ارجاع داده میشه بهش، یه مقدار شاید فضا متفاوت باشه. همین امروز پنجشنبه که ما داریم صحبت میکنیم یک فیلمی در وبسایت آیت الله خامنه ای منتشر شده، هولوش 3-3.5 دقیقه تحت عنوان عبرت 59 که ارجاع داده به سخنان اخیر آیت الله خامنه ای بر این اساس که تکرار اون موارد چه عواقبی میتونه داشته باشه. اگر اجازه بدید یه بخش خیلی کوتاهی از این فیلم رو با هم ببینیم و بعد برمیگردیم دربارش صحبت بکنیم.
سرنوشتی که بنی صدر خود رقم زد. سخنرانی های جنجالی علیه یاران امام، درگیری با سران قبا و اتحاد با مرافقین و ضد انقلاب در نهایت مجلس را متقاعد کرد که در 31 خرداد 1360 رأی به عدم کفایت سیاسی وی بدهد. من آقای ابوالحسن بنی صدر رو توطئه‌گر بر علیه جمهوری اسلامی میدونم و این آدم توطئه‌گر جای بحث در مجلس شورای اسلامی نیست. آقای بنی صدر برای ریاست جمهوری ایران کفایت لازم سیاسی رو ندارد. در 30 شهریور 59 حمله بزرگ متجاوزان عراقی به ما آغاز شد. 13 روز قبل از اون آقای بنی صدر در یک سخنرانی 17 شهریور با مشتعل کردن آتش اختلافات داخلی و با طرح مسائلی که در فارغ ترین اوقات نیز از یک فرد مسئول ناروا و غیر مقبول است، منشأ یک سلسله خصومت‌های داخلی میان مردم و پیدایش جو اختلاف و کدورت شد. کشور رو دو قطبی نباید کرد، مردم رو به دو دسته نباید تقسیم کرد. اون حالتی که در سال 59 متاسفانه از ناحیه رئیس جمهور اون روز اتفاق افتاد که مردم رو به دو دسته موافق و مخالف تقسیم کرده بودن که چیز خطرناک بود. جانب آقای بنی صدر رئیس جمهور را دارای کفایت سیاسی برای اشغال پست خطیر ریاست جمهوری نمی‌داند. بخش کوتاهی بود از فیلمی که اشاره کردم امروز پنجشنبه در وبسایت آیت الله خامنه‌ای منتشر شده. جناب علی جان، اشارات خیلی مشخص، ارجاعات خیلی روشنی داره. میگه که سرنوشت رو خود آقای بنی صدر برای خودش رقم زد، بعد اشاره میکنه میگه با سخنرانی‌های جنجالیش، با درگیری با سران قوا. فکر میکنید که چقدر واقعا آدرس دادن روشن هست اون چیزی که امروز شاهدش هستیم؟ اینها معتقدن که آقای روحانی در دوره انتخابات دور زیادی برداشته و بایستی جلوش گرفته بشه، یعنی جای سر جای خودش نشونده بشه. من این رو در حد هشدار و تهدید میبینم، نه بیشتر. یعنی اینکه برن به سمت تعطیل دولت و عدم کفایت با آقای روحانی بدن، فکر نمیکنم چون این چیزی اتفاق بیفته. نه، یعنی هیچ بخشی از شرایط شبیه اون دوران نیست. یعنی نه آقای خامنه‌ای اقتدار آقای خمینی رو داره، نه مجلس، نه آقای روحانی تبار و ایستادگی آقای بنی صدر رو داره، و نه جامعه یه جامعه است که یک اکثریت زیادیش پشت رهبر باشن، و مهمتر از همه شرایط منطقه‌ای و بین المللی است که میتونه خطرات امنیتی برای نظام آقای خامنه‌ای داشته باشه که به هر حال شرایط داخلی بوی کودتا بده. شنیده‌هایی از محافل مطبوعاتی تهران به گوش میرسه که سپاه یک تحلیل بسیار تندی رو آقای روحانی داره. آقای روحانی معتقدند بخش اطلاعات و امنیتی سپاه و جریان تندروش که آقای روحانی میخواهد طرح ناتمام آقای هاشمی رو ادامه بده، یعنی بره به سمت شورای کردن رهبری، میخواد خودش وارد این شورا بشه، و حتی تحلیل‌های بدبینانه تری که میخواهد در اون شورا اینقدر اختلال ایجاد بکنه که شرایط برای حتی حذف اصل ولایت فقیه فراهم بشه. وقتی چنین شیطان سازی میشه از آقای روحانی، در واقع میخواهد این تخریب رو روحانی انجام بشه، هم روحانی سر جاش نشونده بشه و هم اون شایبه‌ای که کاندیدای ما برای رهبری آینده شکست خورده و آقای روحانی تصور و توهم رهبری آینده رو داشته باشه، این کاهش پیدا کنه. اما به گمان من این منازعه بیشتر از این پیش نخواهد رفت، یه منازعه محدود باقی خواهد ماند. آقای رضوی فقیه، من فکر میکنم که اگر واقعا قصد این باشه که آقای روحانی رو کنار بزنن، علل قاعده نبایستی به این زودی اعلام کنن. میبایستی حتی اگر عملیات مقدماتی برای زمین سازی های عینی و ذهنی میخوان انجام بدن، باید بدون اینکه مسیر خودشون رو اعلام بکنن، مشخص بکنن، این عملیات رو انجام بدن. و بنابراین من هم موافقم که شاید شرایط داخلی سیاسی کشور و همچنین شرایط منطقه و نظام جهانی اقتضا نداره که الان جمهوری اسلامی در سطحی چنین بالا و با توجه به پشتوانه آرای آقای روحانی و تحرکات سیاسی که حامیان ایشون پیدا کردن طی ماهای اخیر، بخوان یه همچون جراحی خونینی رو در ساختار قدرت نظام جمهوری اسلامی انجام بدن. و طبیعتا خودشون هم مطلع خواهند بود که شرایط امروز با شرایط سال 59 و موقعیت آقای بنی صدر کاملا متفاوته، هرچند که اون موقع ما درگیر یه جنگ تمام عیار با
کشور عراق بودیم. اما از طرفی برای من این سوال مطرح است که اگر واقعا اصولگراها و حتی آیت الله خامنه ای و سپاه قصد این رو ندارن که به طور جدی با آقای روحانی مقابله کنن و اگر صرفا میخوان که فضاسازی تبلیغاتی بکنن و آقای روحانی یا دولتش رو وادار به عقب نشینی بکنن تا به مقداری از شعارهای سیاسی که به خصوص در انتخابات دادن کوتاه بیان، چرا همچون فضاسازی های صریحی دارن انجام میدن؟ به هر حال سابقه نداشته در نظام جمهوری اسلامی و به خصوص در دوره رهبری آقای خامنه ای که این حجم از مقابله با دولت مستقر و ریاست قوه مجریه انجام بشه. برای من سؤالی که اگر واقعا آقای خامنه ای یا اصولگراها یا سپاه قصد این رو ندارن که به شکل عملی و همه جانبه با آقای روحانی وارد مقابله بشن، پس این آتش تهیه تبلیغاتی برای چیست؟ من باز هم ارجاع میدم به همون مسئله که هم آقای علیجانی و هم آقای فرشتیان اشاره کردن و مسئله بحران جانشینی است. فکر میکنم این مسئله برای اونها به قدر کافی حساسیت داره، اهمیت داره و بنابراین اونها تمام تلاش خودشون رو خواهند کرد که آقای روحانی، شخص آقای روحانی به عنوان رئیس جمهور از اثرگذاری در موقع مختزی برای تعیین جانشین آقای خامنه ای ثابت بشه و طبیعتاً این هدف لازمش اقداماتی هست که میتونه زمینگیر کردن دولت و قوه مجریه طی سالهای آینده باشه. آقای فرشتیان، پرسشی که جناب رضوی فقیه بهش اشاره کردن خب پرسش جدی هست، این که اگر بنا نیست اتفاقی بیفته این آتش تهیه برای چه هست؟ این که رهبر ایران رئیس جمهوری رو سطحی نگر توصیف بکنه خب حمله خیلی تندی هست. به چه منظور این اتفاقا میفته؟ چرا این حرفا گفته میشه؟ من گمان میکنم ما با یک رابطه کاملا معکوس مواجه هستیم. یعنی در زمان انتخابات حاکمیت و شخص آیت الله خامنه ای به دنبال یک فضای آرامش بودن. ایشون اعلام کرده بود دو قطبی نشه و در اون فضای آرامش کاندیدای جناح راست با توجه به شعارهایی که در حمایت از محروم میداد چه بسا آرایش بالا می اومد. آقای روحانی این بازی رو به هم زدن. یعنی در زمانی که رقیب نیاز به آرامش داشت که بتونه حرفهای حمایتگرایانه حداقل به ظاهر حمایتگرایانه خیش رو بزنه، ایشون در جریانات انتخابات اون جو آرامش رو تبدیل به جو دو قطبی کرد و کاملا نتیجه انتخابات به گونه دیگر رقم خورد. بعد از انتخابات دقیقاً قضیه معکوس شد. یعنی در بعد از انتخابات آقای روحانی نیاز به یک جو آرامش داشت که در این جو آرامش بتواند برنامه‌های 4 سال دوم رو پیش ببرد. یک و نکته دومی که بسیار مهم بود به نظرم این که آقای روحانی دیگه بعد از انتخابات نیاز به آرای مردم نداشت. بعد از این یعنی آرا رو برای دو دوره گرفته بودند ایشون و نیازی هم نبود که اون شعارهایی که دادن، اشاره به اعدامها و کشتارهای 38 سال گذشته و غیره که در جریان انتخابات برای جذب آرا بود، بعد از انتخابات دیگه طبیعتاً ایشون منطقی بود که دیگه وارد این مقولات نشه. یعنی نیازی به آرای مردم نداشت. یعنی اگر این جو آرام بود ایشون به سمت جذب آرای سنتی حاکمیت میرفت تا برای آینده و مجلس خبرگان خود را آماده کنه. یعنی در شرایط سال 68 که ایشون خودشو قرار میده که آیت الله خامنه ای ایشون دو بار رئیس جمهور بودند و بعد رهبر شدند، ایشون هم خود رو آلترناتیو طبیعی میدونه و طبیعی است که در شرایط آرامش به سمت جذب اون آرایی بره که در مرحله بعد در جریان رهبری به ایشون کمک کنه. اما دقیقاً طرف مقابل بازی ایشون رو به هم زد. یعنی با گیر دادن به نکات ایشون در مسائل مختلف این آرامشی که آقای روحانی نیاز داشت به هم میخوره و اون شرایطی که آقای روحانی احیانا میتوانست فراهم کنه، مقبولیت عامه‌ای که ایشون داشت، از یک طرف جوانان به ایشون رأی دادن، جامعه مدنی به ایشون رأی داد، رفتن حمایت کردن از ایشون، اگر این جو آرامش بود و ایشون با علما و بخش سنتی حاکمیت هم میتوانستن در این سالهای
آینده در این هفته های آینده به تفاهم و تعادل برسند، در جایگاه یک فرد محوری و متعادل کننده جریانات کشور قرار می گرفتند و بالاترین شانس رو برای رهبری داشتند. در این شرایط معکوس شد و طرف مقابل اون آرامشی که ایشون لازم داره رو قاعدتا بنا نداره به ایشون بده. در چارچوب بحران جانشینی میبینید شما هم در واقع؟ بله، یعنی من فهم میکنم اجازه نمیدن ایشون آرامش داشته باشه که بتونه اون طرح‌ها رو پیاده کنه. یعنی با ایجاد این بحران‌هایی که ایشون رو به چالش میکشند، در حقیقت ایشون به گونه بخشی از مشروعیت خودش رو در بخش‌های از جامعه از دست خواهد داد. حق نگذاریم خود آقای روحانی هم کم نیورده به اصطلاح و ادامه داده، در واقع بعد از انتخابات هم به نوعی میشه گفت که فتیله رو پایین نکشید، بعد از اون هم همون صحبت‌ها رو به کرات ادامه داد جناب علی جان. بله، من فکر می‌کنم آقای روحانی بیشتر از همه نمونه‌های قبلی در این منازعه، یعنی منازعه آقای بنی صدر آقای خمینی بگیریم بیام تا احمدی نژاد آقای خامنه‌ای، شناخت داره روی جریان مقابلش. یعنی هیچ کسی به اندازه آقای روحانی شناخت نداره. در نتیجه شاید درک و دریافت آقای روحانی این باشه که اونها، چه آقای روحانی کوتاه بیاد چه کوتاه نیاد، اونها پیش خواهند آمد و فکر میکنم که میخواهند دولت روحانی رو تضعیف بکنن، بدون دستاورد بکنن. جدا از بحران جانشینی، دولت بعدی هم دست جریانی که طبقه متوسط فرهنگی مدرن ایران که در اکثریت هست نیفته، یعنی جامعه مدنی رو، طبقه متوسط فرهنگی رو ناامید بکنن تا بتونن با یه اقلیتی انتخاباتی برگزار کنن و احیانا یه پوپولیست دیگه ای رو با یک شکل و شمایل جدید بالا بیارن. حالا اینجا مهم این هست که آقای روحانی چه درست بازیخوانیش از جریان مقابل بهتر از بقیه است، ولی این الزاما به این معنا نیست که طراحی و نوع عملکرد ایشون هم کاملا درست باشه. من فکر میکنم آقای روحانی اگر تجربه نمونه های قبلی رو خوب بررسی بکنن، شاید ببینید آقای خامنه‌ای در حوزه سیاست و فرهنگ خودش رو فرزانه میدونه و مادام العمر میدونه، سیاست گذار نظام میدونه. تنها جایی که میشود یک دیالوگ انتقادی با آقای خامنه‌ای داشت و عقب زد و تعدیلش کرد حوزه اقتصاد و زبان کارشناسیه. آقای خاتمی خوب گفتار درمانی میکرد، ولی در عمل سیاست آقای خامنه‌ای تحمیل میشد و پیش میرفت. آقای روحانی اگر بخواهد تسلیم سیاست آقای خامنه‌ای بشه، پایگاه رأیش رو دست میده و انتخابات بعد هم شاید شبیه دوم خرداد بشه که دوره دوم آقای خاتمی بشه که مردم ناامید شدن. ولی اگر آقای روحانی بتواند یک زبان کارشناسی و ما به ازای اقتصادی سیاست‌های آقای خامنه‌ای رو جدا از صحت و سقمش که خوب به هر حال نقدهای روش داره، این رو با زبان کارشناسی هم با آقای خامنه‌ای مطرح بکنه و مهمتر از اون با مردم مطرح بکنه و این فشار افکار عمومی باقی بمونه، یعنی اگر روحانی تنها بمونه، الان بخش مهمی از دولت روحانی کنارش نبودن در این چالش و دو نفش حرکت میکردن، بخش مهمی از استانداراش حتی به استقبال آقای رئیسی رفتن. بنابراین دولت نیاز به یک خانه تکانی جدی داره، باید یه دولت پابکاری باشه و مقاومتر باشه، ولی به گمان من زیاد لازم نیست که فضای تنش، فضای تونتری بشه. در این فضا جریان مقابل موفق تر خواهد بود. دولت بعدی آقای روحانی هنوز نرفته، یعنی بحث کابینه‌اش نمیدونم. آقای رضایی فقیه فکر میکنید که با این اوضاعی که الان ما شاهدش هستیم بهش اجازه خواهند داد اون کاری که آقای علیجانی معتقده باید انجام بشه رو آقای روحانی موفق بشه بتونه انجام بده؟ تا اینجایی که ما الان رصد کردیم و دیدیم، فکر نمیکنم که اجازه بدن که آقای روحانی بتونه کارنامه موفقی طی سالهای آینده از خودش ارائه بده. یعنی در واقع اگر آقای روحانی موفق بشه که حتی با قانع کردن آقای خامنه‌ای به زبان کارشناسی موفق بشه که اقدامات مثبتی هم انجام بده، به نظر من این خیلی مطلوب اصولگراها و حتی خود آقای خامنه‌ای نخواهد بود. آقای خامنه‌ای به گمان بنده، برداشت من این بود که اساساً موافق انتخاب مجدد آقای روحانی نبود و این پیام رو هم شهریور ماه سال گذشته به گوش هواداران خودش احیانا رسوند که در واقع دولت آقای روحانی استثنایی است در میان دولت‌های گذشته و تک دوره‌ای باقی خواهد موند و تمام تلاش خودشون رو هم در ایام انتخابات کردند. و به رغم اینکه آقای روحانی
به عنوان منتخب مردم مجدداً سکاندار قوه مجریه شدند، آقای خامنه‌ای به رأی مردم کاملاً تمکین نکردند و علم مخالفت رو پایین نیاوردند و تا الان ما شاهد هستیم که روز به روز بر شدت و حدت مخالفت خودشون با دولت زیر دست خودشون ادامه دادن و این امر بی سابقه ای بوده. من همچنان معتقد هستم که برای آقای روحانی از یک سو و طرفداراش و برای آقای خامنه ای و اصولگرایان از سوی دیگری ادامه این دولت یا عدم ادامه اون، موفقیت این دولت در تصمیمات و برنامه های خودش و عدم موفقیتش بسیار حیاتی و تعیین کننده است و این مربوط میشه به اینکه در یک بزنگاهی که موازنه قوا میتونه تعیین کننده ی جانشین آقای خامنه‌ای باشه، چه کسی دست برتر رو داشته باشه. من معتقدم آقای روحانی با علم به اینکه شعارهای تندش میتونست روابطش رو با رهبری تا حدی مخدوش کنه، این شعارهای تند رو در ایام تبلیغات انتخاباتی داد و بعد از انتخابات هم با میشه گفت که یک تداوم انقطاع ناپذیری این شعارها رو همچنان داره تکرار میکنه، برای اینکه فکر میکند که در یک بزنگاهی که موازنه قوا تعیین کننده خواهد بود، اون نیاز به حمایت جدی بدنه اجتماعی ایران مخصوصا طبقه متوسط و تحصیل کرده ها و جوانان رو خواهد داشت و بنابراین برای اینکه بتونه این نیروی اجتماعی رو همچنان منسجم با انرژی و با انگیزه نگه داره، مجبوره که این چالش رو ادامه بده. به گمانم به نظر من میرسه که آقای روحانی خیلی هم بدش نیومده از این فضای دو قطبی که نه بین او و آقای رئیسی بلکه بین او و آقای خامنه ای ایجاد شده و طبیعتاً آقای روحانی هم به این امر واقف هست که اگر حالا به هر طریق یک روزی آقای خامنه ای خودشون حضور نداشته باشن، این تبعیت محض و بیچون و چرایی که بعضی از اعضای خبرگان یا روحانیون تراز اول از آقای خامنه ای میکنن معلوم نیست ادامه پیدا کنه و پرچم این اشخاص در اون روز به سمت بادهای واقعی که به هر حال از هر سمت و سوی خواهد وزید به حرکت در خواهد آمد. به نظر من آقای روحانی با علم به این که اختلافاتش با آقای خامنه ای میتونه اختلال در مسیر اقدامات دولت انجام بده، همچنان داره بر تعمیق این دو قطبی تا حدی اصرار میکنه تا ببینیم چه خواهد شد. ولی خب خیلی ها معتقدن که در واقع تعمیق این دو قطبی، یا به تعبیر شما اشاره کردید اگر درست یادم مونده باشه، گفتی آقای روحانی بعدش نمیاد که در واقع این تقابل به همین شکلی که هست ادامه پیدا بکنه. آقای فرشتیان، اگر این چنین باشه که شواهد نشون میده هست، خود شما اشاره کرد که آقای روحانی قبل از انتخابات به هر حال بازی رو تغییر داد با بردن انتخابات به سمتی که خودش میخواست و بعد نهایتاً تونست اون آراء ساکت رو، خاموش رو به نفع خودش پای صندوق بکشه و با رأی بیش از دور اولش به هر حال انتخاب بشه مجدداً. ولی اگر آیا آقای روحانی واقعاً توان این رو داره که با همین منوالی که الان داره پیش میره جناب فرشتیان بتونه ادامه بده و آیا میتونیم تصور بکنیم که آقای خامنه‌ای و اطرافیانش خاموش خواهند نشست در شرایطی که ما می‌بینیم که رئیس قوه قضاییه میاد علناً میگه رئیس جمهور چه کار است که این حرفا رو بزن؟ من فکر می‌کنم بستگی داره که این چالش آیا کوتاه مدت باشه یا دراز مدت. در چالش کوتاه مدت آقای روحانی چنین قدرت‌هایی رو دارند، مستظر به پشتیبانی ملت هستند، مردم الان پشت سر ایشون هستند، انتخابات جدید بوده و ایشون هنوز اون حامیان اخیر خیش رو داره و در این چالش کوتاه مدت ایشان توانایی مقاومت در برابر هیئت حاکمه و حاکمیت رو داره. اما اگر این چالش دراز مدت بشه، به نظر من شرایط فرق میکنه. در چالش که دراز مدت باشه، حتی ایشون بخشی از اون پشتوانه مردمی خیش رو به گونه‌ای از دست میده، چون این رو نباید فراموش کنیم که مردم انگامی که برای جمهور رأی میدن، البته بخشی از این رأی ها سیاسیه، ولی بخشی از اون رأی‌های خاموش هم غیر سیاسیه. گاهی بخشی از مردم به فردی رأی میدن که رئیس جمهور بشه و مشکلات اونها رو حل کنه، نه اینکه رهبر اپوزیسیون باشه. یعنی در حقیقت مردم به رهبر اپوزیسیون رأی نمیدن و اگر این چالش‌ها ادامه پیدا کنه و
آقای دکتر روحانی به عنوان رهبر اپوزیسیون شناخته بشه، به نظر من بخشی از بدنه حمایت مردمی خیش رو از دست میده، نه اینکه اون بخش بدنه با ایشون مخالف باشند، بلکه اون بخشی از بدنه جامعه ناامید میشن و هنگامی که ببینن در رأس حاکمیت استکاک وجود داره و امور کشور نمیچرخه، همچنان که در زمان سال 60 به گونه همین گونه شد، خب این بخش مردم ناخودآگاه اون حمایت خیش رو از دولت رها خواهند کرد. به نظر من اینکه آقای روحانی این چالش ها رو ادامه بده، شاید ایشون اخباری داره، شاید یعنی با توجه به آقای علیجانی هم اشاره کردند که خب ایشون 30 سال در مسائل امنیتی کشور و در رده های بالای حاکمیت بوده و بیشتر از همه خبر داره چی میگذره، یعنی با این پیشفرض که ایشون خبر داره داره چی میگذره و با این پیشفرض که این یک حرکت برنامه ریزی شده است، یک تصادف نیست، خب به نظر میرسه ایشون وارد یک چالش کوتاه مدتی شده، چون چالش دراز مدت نمیتونه باشه. شاید عوامل دیگری هست که این چالش رو کوتاه مدت خواهد کرد. امکان که چالش دراز مدت تداوم فکر میکنید نمیتونه ادامه پیدا بکنه؟ بله، چون هیئت حاکمه یعنی حاکمیت ابزارهای زیادی در دست داره و فکر نمی‌کنم که با اون ابزارهایی که در دست داره نتواند جلوی این چالش رو بگیره و یک جایی ببنده. ما دیدیم که خب آقای خامنه‌ای با رئیس جمهور قبل چه کردند، یعنی من فکر می‌کنم آقای روحانی هم این آگاهی و هوشیاری رو دارند و این چالش رو که شروع شده فکر نمی‌کنم بذارن دراز مدت بشه که پشتیبانی مردمی خود رو هم به مرور از دست بدن، مردم خسته بشن به یک معنایی. در شاید بشه گفت در ادامه یا تایید صحبت‌های جناب فرشتیان، آقای علیجانی، ما هفته گذشته یک عملیاتی رو از طرف سپاه پاسداران شاهد بودیم که در تاریخ ایران بی سابقه است، این که شما یک در واقع حمله موشکی به مواضع داعش منتها در کشوری که همسایه ایران هم نیست، یعنی چون چیزی سابقه نداشته و خب یه قدرت نمایی به یک معنا بزرگ منطقه‌ای ایران بود. در این حال آقای روحانی همینطور وزیر اطلاعات شما دادن صحبت‌هایی کردن مبنی بر اینکه خب این دستورش از طرف شورای امنیت ملی بوده و حتی شورای امنیت ملی دستوری فراتر از این داشته، یعنی نیروهای مسلح حقی بیش از این بهشون داده شده بوده. بیانیه سپاه خب در این شرایط خیلی معنادار هست، یعنی یک بیانیه کوتاه خیلی روشن و تحقیرآمیز، شاید اینکه اصلا کل سپاه ببخشید کل دولت رو رئیس جمهور ها طرفایی که وزیر اطلاعات زده رو به طور کلی تکذیب و نادیده میگیره نقش اونها رو. بله همینطوره. مسئله اول این هست که خب آقای روحانی باید شفاف سازی خبری بکنه، چون بیانیه سپاه در واقع میگه اصلا ربطی به نهاد دیگری نداره و در سلسله مراتب سپاه و رهبری پیش اومده. آقای روحانی میگه در شورای عالی امنیت ملی، میتونه هر دو تا روایت به هر حال بخشی از ماجرا رو گفته باشه، به هر حال ما اطلاعی از پشت صحنه نداریم، باید شفاف سازی بشه. اما لحن این بیانیه رو اگه ما مقایسه بکنیم با بیانیه‌ای که فرماندهان سپاه در 18 تیر به آقای خاتمی دادن، واقعا اختلاف سطح بسیاری مشاهده میشه. اون بیانیه هرچند موضعش تون بود، ولی برخوردش با رئیس جمهور وقت بسیار محترمانه و مؤدبانه است. دانشمند وارسته سید بزرگوار و با این تعابیر اون بیانیه صحبت میکنه. این نشون میده که به هر حال اون چیزی که پشت این بیانیه است همون چیزی است که پشت بیانیه آقای جنتی است، پشت بیانیه آقای محمد یعزی است، هرچند آقای روحانی بعد حرفش رو تکمیل کرد یا به نوعی تعدیل کرد و الان دیگه حرف آقای روحانی با یعنی حرف محمد یعزی با روحانی تفاوت ماهوی نداره، ولی به هر حال اون چیزی که باعث میشه مجلس خبرگانی که باید ناظر و رهبری باشه، گویی تغییر شرح وظیفه داده، ناظر و رئیس جمهور شده، بیانیه میده، مجموعه این بیانیه‌ها رو کنار هم بذاریم، ما می‌بینیم نوعی سیاست تخریب روحانی رو دارن پیش می‌برن، تضعیف دولت روحانی رو. البته روحانی هم دست بسته نیست، هرچند در این منازعه طرف مقابل قدرت بیشتری داره. روحانی به گمان من بازی رو باید از این حرارتش خارج بکنه، یعنی جنگ الفاظ و جنگ منابر خارج بکنه، به جنگ کارشناسی تبدیل بکنه، ولی روحانی بودجه مملکت دستشه، 20 چند تا وزارتخونه داره. این دعوای لفظی فقط جنگ منبر نیست، یعنی عقبه عملی داره.
آقای خامنه ای میاد، خب در منبر یا در یک تریبون عمومی صحبت از سند یونسکو میکنه، ولی بعد دولت مجبور میشه که اون رو به طور کلی پس بگیره، یعنی امضای خودش رو از پای یک سند بین المللی برداره، یعنی فقط بحث حرف نیست، دولت رو مجبور به کرنش هم میکنه، یعنی هیجان رو از این نزاع خارج بکنه. دقیقا همینه، یعنی اونها میخوان در واقع تخریب بکنن دولت رو و تضعیف بکنن و بی دستاوردتر بکنن، که این دو تا هدف داره، تضعیف خود روحانی که به اصطلاح هوای رهبری به سرش نزنه و تضعیف دولت روحانی برای اینکه انتخابات بعد دوباره اصلاح طلبا و اعتدالیون نیان. دولت اصلاح طلبا در دور دوم آقای خاتمی به نوعی هم بازی قدرت رو باختن، هم بازی افکار عمومی رو. البته اون موقع جامعه مدنی پرتوقع‌تر و کم تحمل‌تر بود. حالا روحانی باید سعی بکنه هم بازی قدرت یه مقدار دستاورد داشته باشه و این مستلزم یه مقدار کاهش از این هیجانات هست، ولی اگر بازی قدرت رو باخت باید بازی افکار عمومی رو نبازه و این مستلزم این هست که روحانی ارتباط فعالی با افکار عمومی داشته باشه. این مستلزم تغییر برخی از وزرا هست، تغییر استاندارها هست و ارتباط شفاف با افکار عمومی، که اگر بازی قدرت رو هم باخت که میتونه حتی اینجوری هم نباشه با توجه به شرایط داخلی و بین المللی، ولی در هر حال نزاع رهبر و رئیس جمهور بستگی به شرایط و شخصیت و منش هر کدوم داره و الان با دوره آقای بنی صدر نه شرایط من نه شخصیت طرفین قابل تشابه سازی نیست. آقای رضوی فقیه راجب بیانیه خبرگان آقای یزدی که جناب علیجانی اشاره کردن صحبت میکنیم، ولی بیانیه سپاه رو به طور مشخص شما چگونه دیدید؟ چه معنایی داشت اون بیانیه؟ به نظر من این بیانیه سپاه فقط یک جنگ تبلیغاتی بود که شاید بشه گفت در شأن مهمترین قوه نظامی کشور هم نبود که وارد این منازعه سیاسی اونم در این سطح بشه، یعنی فقط بخواد به رئیس جمهور و وزیر اطلاعات دولت اعلام بکنه که نخیر، ما با تصویب رئیس جمهور اقدام به حمله موشکی نکردیم و این تصمیم توسط مقام رهبری به ما دستور داده شده بود. به نظر من این بیانیه تفاوت جدی و ماهوی هم با بیانیه فرماندهان سپاه در تیر ماه 1378 داشت، برای اینکه اون بیانیه به شکلی تلویحی صحبت میکرد از نارضایتی فرماندهان اصلی سپاه در برابر رئیس جمهور و تحولات سیاسی که در کشور در جریان بود. اما در این بیانیه اخیر سپاه فقط خواسته است که اظهارات رئیس جمهور یا وزیر اطلاعات رو در مورد تصمیم گیرنده اصلی و نهایی پرتاب موشک ها این اظهارات رو به چالش بکشه. من گمان میکنم که این فقط یه جنگ تبلیغاتی بوده و برخلاف اونچه که بسیاری معتقدن، به گمانم آقای روحانی موقعیت سپاه رو خوب میشناسه و جایگاه ارتش رو هم در برابر سپاه خوب میشناسه و سالها هم با سپاه کار کرده و هم با ارتش، و بنابراین میدونه که در شرایط فعلی سپاه سالاری در ایران امکان پذیر نیست و اون اجماعی که باید شاید در بین فرماندهان سپاه موجود نیست، اون اتفاق نظری که باید بین فرماندهان و بدنه موجود نیست، جامعه ایران پذیرای تحرکات سپاه در عرصه سیاسی نیست، کمایی که دیدیم در انتخابات ریاست جمهوری هم کمابیش اونها کوتاه اومدن و بعضی از فرماندهان سپاه هم حاضر نشدن وارد این منازعات بشن، علاوه بر این که ارتش هم به عنوان یک قوه نظامی موازی طبیعتاً با سپاه در این زمینه هماهنگ نخواهد بود. به گمان من در واقع این بیانیه رو نمیشه خیلی جدی گرفت و بیش از حد روش حساب باز کرد. آقای فرشتیان علاوه بر حالا سنگ اندازی های عملی یا بیانیه های جنجالی و لفظی که اشاره شد، در یه سطح نظری هم یه چالشی ایجاد شد در هفته گذشته برای آقای روحانی، جایی که صحبت از اتکای مشروعیت حکومت به رأی مردمی کرد و بعد خب دیدیم که بیانیه های خیلی تندی و بعضی از مراجع و روحانیون علیه ایشون دادن. این در حالی بود که صحبتهایی که آقای روحانی کرده بود تفاوت خیلی زیادی با صحبتهایی که خود آقای خامنه ای 30 سال پیش کرده نداشت. اجازه بدید این دو صحبت رو بشنویم خیلی کوتاه، بعد پرسشم رو مطرح خواهم کرد. امیرالمومنین مبنای ولایت رو
و مبنای حکومت رو نظر مردم و انتخاب مردم میداند. لمن ولیتمو امرکم، گفت هر کسی که شماها برید او رو برگزینید به عنوان ولی خودتون و به عنوان رهبر جامعه، منم اطاعت میکنم، من هم میشنوم و اجرا میکنم. امیرالمؤمنین علیه السلام با اینکه خود را از لحاظ واقع منصوب پیغمبر و صاحب حق واقعی برای زمامداری میدانند، اون وقتی که کار به رأی مردم و انتخاب مردم میکشد، روی نظر مردم و رأی مردم تکیه میکنه. جناب فرشته، این دو سخن ماهیتاً تفاوت خیلی زیادی نداره، ولی وقتی از زبان آقای روحانی شنیده میشه خب به این شکل بهش حمله میشه. این رو هم من اشاره بکنم که صحبتهایی که از آقای خامنه‌ای شنیدیم مال 30 سال پیش در اینستاگرام رسمی آقای روحانی هم منتشر شده، یعنی در واقع اون جدل لفظی به یک معنا ادامه هم داره، چون انتشارش در اینستاگرام آقای روحانی با 1,700,000 عضو خب معنی دار هست. بفهمید. بله، در بین طلبه‌ای که ضرب المثل است در زبان عربی میگه بایک تجر و با ایلا تجر، یعنی اون به حروف اضافه تو جر میده به اسم بعدیش، ولی به من جر نمیده به حرف بعدیش. عرض کنم که این نکته که اشاره کردی در اول بس کاملا درسته. این آیه روحانی هم ترجمه کردند از خطبه نهج البلاغه، خطبه که حضرت علی بعد از قتل عثمان که مردم میان خدمت ایشون و ایشون رو میخوان انتخاب کنن به مقام رهبری جامعه، ایشون میگه دعونی ولتم مثل غیری، من رو رها کنید برید سراغ دیگران. بعد میگه شما شاید کسی دیگری رو انتخاب کنید، اون کسی رو که انتخاب کنید من از شماها بیشتر حرف شنوی داشته باشم. لمن ولیتموه، یعنی برای کسی که شما اون رو به ولایت انتخاب کردید. این کلمه ولایت داره و همه از این کلمه ولایت متوجه میشن که حضرت منظورشون ولایت عصمت نیست، یعنی حضرت نمیگه شما برید غیر از من یک امام دیگری، یعنی از اون 12 امام معصوم به جای من که امام اول هستم بروید یک امام دیگری رو انتخاب کنید که ولایت شما رو به عهده داشته باشه. این رو هیچ کس چنین برداشتی نمیکنه. طبیعتاً اینجا ولایت به معنای همون حکومت ظاهری است که حضرت میگن منو رها کنید برید سراغ دیگران برای خودتون حاکم بیارید. و این نکته که اشاره کردید در بحثتون از جملات آیت الله خامنه‌ای، اتفاقا جالبه که آیت الله مکارم همیشون هم جز منتقدین اخیر به این بحث ها بودند. ایشون هم در مجلس خبرگان ابتدای قانون اساسی ایشون هم دقیقا همین نظر رو داشتند. منتها تغییراتی که در انسان ها میشه در طول این چند دهه مهمه و مضافن که این حرف رو چه کسی بزند، یعنی امروز این حرف رو آقای روحانی زده، این مشکل اینه. و چون اطراف یک مقداری پشت پرده های زمینه ها رو هم میدونند، یعنی فقط اینجور نیست که فقط قصد تضعیف روحانی باشه، منظورم آقای روحانی باشه، بلکه شاید طرف مقابل میداند که آقای روحانی با اشاره به این که برای ولایت جامعه ما نیاز به مشروعیت و رأی مردم داریم، داره چه پیامی رو به جامعه منتقل میکنه و داره در مورد آینده رهبری اجمالا صحبتی میکنه. یعنی به نظر من گاهی این کدهایی هم در بین این حرفا هست که بیشتر به اون کدها حمله میشه، یعنی هم به این فرد حمله میشه تا این فرد به چالش کشیده بشه، نتونه برنامه خود رو پیش ببره، و هم احیانا به کدهای احتمالی که در این حرفها گفته شده. پاسخی که آقای مکارم داده بودن جناب فرشتیان اشاره کردن بهش، آقای علیجانی یه پاسخی گرفت از آقای مشتهد شبستری، در واقع متفکر پرآوازه دینی. آقای مشتهد شبستری اونجا میگه که با همین مبانی که آقای مکارم شیرازی در واقع اشاره میکنه و حکومت رو مبناش رو الهی میدونه، ابوبکر بغدادی هم همین حرفا رو میزنه. پس اگر اون درسته، چرا ادعای خلافت ابوبکر بغدادی درست نباشه؟ پرسش من این هست که واقعا ما اون چی که شاهدش هستیم از این مبانی نقلی، حالا آیات، روایات، احادیث،
هم حکومت‌های دیکتاتوری قابلیت توجیه داره کما اینکه کردن و شده و هم دموکراسی اونطوری که آقای مثلا روحانی دارن الان بهش اشاره میکنن. اصلا واقعا میشه به چنین منبعی ارجاع داد در حالی که چنین نتایج فاحش متفاوتی ازش داره در میاد؟ چرا باید برای واقعا تبیین مبنای مشروعیتی حکومت متوسل به مرجعی شد که همه نوع حکومت از توش در میاد؟ بله خب این در خارج از شرایط ایران قابل بحثه، یعنی در ایران دین و دولت در هم تنیده است. اون چیزی که شما میگین این هست که دین و دولت تفکیک بشه و امیدواریم یه روز این اتفاق بیفته. من از موضع نواندیشه دینی میگم، ولی از موضع سنتی و همچنین از موضع قانون جمهوری اسلامی که ولایت امر رو به خداوند وصل میکنه و حتی قانون اساسی زمان شاه که پادشاه رو در واقع داره به حال فرهی زدی میدونه و که از طرف ملت به پادشاه تفویض میشود، یعنی هر جا بخواد بین فرهی زدی ولایت و حکومت و دموکراسی جمع بشه خلاصه یک کلا شرعی میخواد. حالا در جمهوری اسلامی شد به اصطلاح تنفیض، در زمان قانون اساسی مشروطه و زمان شاه شد ملت به پادشاه تفویض میکنه. اما همونطور که اشاره شد این دعوا دعوای در واقع سیاسی هست. آقای خامنه‌ای هم این حرف رو قبلا زده و با تعدیلی هم و تکمیلی هم که حرفش رو کرد، من الان دیگه تفاوتی بین صحبت آقای محمد یزدی که بیانیه ای داد به اسم جامعه مدرسین و صحبت اخیر آقای روحانی در واقع وجود نداره. به هر حال در دیدگاه نواندیشی دینی رو بذاریم کنار، در دیدگاه سنتی این همه این دعواها سر امام معصوم بوده به تعبیر دکتر سروش، یعنی پیامبر و علی رو به عنوان وصی خودش و امام بعدی و رهبر بعدی کشور معرفی کرده، ائمه همینجور رهبران بعدی رو، ائمه معصوم. حالا که ائمه معصوم حضور یا ظهوری ندارن، در نتیجه چگونه میشود فردی بیاد بگه من اون رهبر به هر حال مؤید خداوند هستم؟ اینجاست میشه بس آقای مشتهد شبستری. وقتی که پیامبری و امام معصومی وجود نداره، چون دعواها اصلا ربطی به جمهوری اسلامی نداره، این دعواهای کلامی ما در حضور امام معصومه. وقتی که امام معصوم نیست همین حرف آقای مشتهد میشه. خب ما از کجا چه دلیل خدایی و بیانیه شرعی وجود داره که شما مثلا رهبر مورد تایید خداوندی یا آقای ابوبکر بغدادی؟ اینجاست که جمهوری اسلامی بازم اومده تلفیق کرده، یعنی گفته مجلس خبرگانی انتخاب شود. خب اینجا بازم رأی مردم وارد میشه دیگه، پس حرف آقای روحانی درست در میاد. اون مجلس خبرگان یعنی در واقع یه دموکراسی دو مرحله‌ای میشه، پس بازم مردم هستن نه نسب الهی که رهبر رو تعیین میکنه. آقای رضوی فقیه، ارزیابی شما چه هست؟ ببینید به نظر من این بحث نسب حاکم از جانب خدا یا انتخابش از طرف مردم، این در سه حوزه قابل بحثه. یکی بحث تأملات، حوزه تأملات عقلانی در باب سیاست هست، یکی بحث کلام و الهیات اسلامی هست و یکی هم بحث فقه و در کنارش نظام حقوقی جاری در جمهوری اسلامی که یک نظام فقهی است. به گمان من ما بحث‌های نظری زیادی میتونیم در این زمینه داشته باشیم که حاکم جامعه رو خدا تعیین میکنه یا مردم انتخاب میکنه. اینا بعد به عنوان بحث نظری میتونیم راجبش خیلی زیاد بحث بکنیم. آقای مصباح نظرات خودش میتونه بگه، آقای مکارم دیگر هم همینجور. اما از حیث عملی و واقعی به هر حال کسی که میخواد اعمال اقتدار و حاکمیت بکنه نیاز به این داره که دستانش باز باشه، یا با غالبیت یعنی ابزارهای لازم رو برای تحمیل خودش به مردم داشته باشه، مثل قوه قهریه، قوه نظامی و امنیتی امثال اینها، یا با مقبولیت یعنی مردم بپذیرن او را، رأی بش بدن یا اینکه تمکین کنن بش. بنابراین حتی اگر اون حاکم منصوب از طرف خدا هم که مورد نظر آقای مکارم یا دیگران هست بیاد، اگر نتونه غالب بشه یا مقبول مردم باشه، عملا باید حاشیه نشین و نظارگر حوادث باشه. اما اگر غالب باشه یا مقبول باشه، مردم رو انتخاب کنن یا خودش قدرت تحمیل خودش رو داشته باشه، طبیعتا مثل بقیه حاکمان سیاسی میتونه اعمال اقتدار بکنه. پس بنابراین من فکر میکنم که ثمره نزاع عملی این بحث هایی که آقای مکارم و آقای مصباح قبلا مطرح میکنن خیلی نداره. نهایتش در حوزه قدرت سیاسی قواعد بازی قواعد مشخصی است
باید یک کسی نیروی کافی داشته باشه تا بتونه با رقبای خودش مبارزه داشته باشه و به یه سطحی از موازنه قوا برسه. من فکر میکنم اگر آقای روحانی اومدن در این شرایط صحبت کردن و فرمایش حضرت علی رو بیان کردن و از دو واژه کلیدی ولی و رهبر در صحبت خودشون استفاده کردن، جهتدار بود، به این معنا بود که جانشین آقای خامنه‌ای باید حتما مقبولیت مردمی داشته باشه. بسیار ممنون. و اگر آقای مکارم هم بعد میاد اون حرف رو مطرح میکنه، فقط برای اینه که بدون پشتوانه مردمی بتوانند یک جانشینی برای آقای خامنه‌ای دست و پا کنند. خدای مکارم البته گفته که ما از سر ناچاری در واقع الان رأی مردم رو پذیرفتیم. آقای فرشتیان. بله، در ادامه صحبت‌های جناب آقای رضوی فقیه، همین جور که گفتن دقیقاً صحنه‌ای که الان در ایران هست به همین شکل، و ما اگر در طول تاریخ نگاه کنیم بعد از غیبت ائمه شیعیان هیچ تئوری برای حکومت نداشتند، یعنی سایر حکومت‌ها رو به عنوان حکومت قاصب می‌شناختند. حتی در زمان مشروطه هم بنا شد که برای دفع شر و استبداد مشروطه بیاید، یعنی باز اون حکومت مشروطه هم اون مشروعیت شرعی رو نداشت، چون مشروعیت شرعی در زمان حکومت امام معصوم خواهد بود. یعنی در طول این سالها تعطیل بود حکومت شیعه و هیچ تئوری برای حکومت نبود. حکومت یک امر عرفی بود که در مشروطه هم به عرفی بودن اون حکومت استدلال میشه و استناد میشه و بر مبنای عرفیت حکومت برای اینکه شر حکومت کمتر بشه و استبداد نداشته باشه، به مردم ستم و زیان نرسونه، خب مشروطه شد، یه قانون اساسی و ناظرانی بر این کار. تنها آیت الله خمینی بودند که این نظریه ولایت فقیه رو مطرح کردند و این نظریه هم خب طبیعتاً در طول این قرن‌ها توسط هیچ فقیه دیگری به مشروعیت شناخته نشده بود قبلا، و اکنون هم سایر فقها این نظریه رو قبول ندارند و حکومت یک امر زمینی است. به نظر میرسه این بحثی که حالا حکومت مشروعیت الهی داشته باشه یه بحث انتزاعی صرفیه که البته امروز در جمهوری اسلامی ایران همونجور که اشاره کردن دوستان با توجه به قوانین ایران مهمه، ولی شاید یک نکته دیگه هم که مهم باشه برای ما اینه که ما اگر بتوانیم فقط کاری کنیم که مذهب جلوی دموکراسی رو نگیره، یعنی با تفسیری از رابطه مذهب بتوانیم که مذهب مانع دموکراسی نشه، ما توانسته موفق بشیم. نیازی نیست مبانی دموکراسی رو، مبانی حکومت مردم رو از دل مذهب به در بیاریم، چون از دل مذهب میتوان تفاسیر گوناگونی به دست آورد. هم فقط همین که بتوانیم از دل مذهب برداشت رو بیرون نیاوریم که منجر به استبداد بشه و بتوانیم برداشت رو بیاوریم که به ما اجازه دموکراسی بده، به نظر من این موفقیتیه. در واقع جناب فرشتیان، شما اصل رو در بر دموکراسی میذارید و میگید که باید اجازه داد که یه تفسیری رو از مذهب در آورد که بتونه این رو تایید بکنه، نه معکوس. درست متوجه شدم؟ بله، دقیقا اون چیزی که حکومت یک امر عرفیه امروز و دموکراسی و آزادی اون امور عرفی هستند که عرف جامعه اینها رو میپذیره. اینها مذهب و اون کلماتی که حضرت اشاره کردن به ولایت شما ولی خودتون بکنید ربطی به دین نداشت، این ربط امر حکومتی دنیاست. مذهب میخوام فقط یک جمله عرض کنم که اگر امر مهم اخروی بود و به خداوند مربوط بود، حضرت علی مگر میتوانست بگوید منو رها کنید برید سراغ دیگران؟ حضرت باید بر اون هم مقاومت میکرد و اصلا اجازه نمیداد مردم برن سراغ دیگران. بسیار متشکرم، بسیار بسیار ممنون. حسن فرشتیان، سعید رضایی فقیه و رضا علیجانی اینجا در استودیو. سپاس از هر سه مهمان برنامه‌مون و متشکرم از شما که تا انتها ما رو همراهی کردید. برنامه ما برای یک هفته روی وبسایت بی بی سی فارسی در دسترس است و همینطور روی صفحه فیسبوک ما. هم این برنامه هم برنامه‌های پیشین ما آرشیو شدن، مجددا میتونید ببینید. آدرس ما هست bbcpersian.com/safedo و facebook.com/safedo. برنامه بعدی ما روز سه‌شنبه خواهد بود. شب روزتان خوش. We'll be right back.